امشب در 24 هشدار وزیر دارایی اسرائیل در مورد طرح جمهوری اسلامی برای نابودی این کشور. افزایش فشارهای داخلی بر اسرائیل برای اقدام به سرنگونی جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش در منطقه. همزمان با اعلام مسئولیت ترامپ از پیگرد قضایی در پرونده شورش 6 ژانویه، جو بایدن در تلاش اعتماد حامیان مالی کارزارش رو دوباره به دست بیاره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر دارایی اسرائیل گفته جمهوری اسلامی برنامه مدون برای نابود کردن اسرائیل داره. او گفته این برنامه شامل شلیک ده‌ها هزار موشک و راکت از مناطقی در خاورمیانه است که تهران سالهاست در اونها پایگاه میسازه. بر اساس اظهارات این مقام دولت اسرائیل همزمان و بعد از اولین حمله از ایران حدود 4 ماه پیش حملات زمینی علیه اسرائیل از چندین جبهه از جمله جبهه داخلی تدارک داده میشن. او گفته پاسخ اسرائیل به چنین برنامه‌ای باید فراتر از هر چیز تلاش برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی و خنثی کردن تمام نیروهای نیابتی این حکومت در هر دو جبهه سیاسی و نظامی در منطقه باشه. همزمان نخست وزیر اسرائیل هم گفته که این کشور به نابودی حماس نزدیک شده. بنیامین نتانیاهو همچنین گفته ضربه زدن به بقایای نیروهای حماس در نوار غزه ادامه داره. دستاوردهای بزرگی از جنگ رو در رفح دیدیم. به مرحله پایان نابودی ارتش تروریستی حماس نزدیک میشیم. در ادامه به بقایاش هم حمله میکنیم. من تحت تاثیر این دستاوردهای بزرگ و روحیه جنگی فرمانده هامون قرار گرفتم. با این روحیه ما به تمام اهدافمون دست پیدا میکنیم. بازگردوندن گروگانها، از بین بردن توانایی‌های نظامی و سیاسی حماس و اطمینان از اینکه غزه دیگه تهدیدی محسوب نمیشه. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی، مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول و فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما هستن. با آقای رجبی شروع می‌کنم. گمان می‌کنم اشاره آقای اسموتریچ به بیش از هر گروه دیگری به حزب الله که به نظر میرسه اسرائیل الان در آستانه درگیری باش قرار داره. اینطور نیست؟ درسته. سلام و درود. مخصوصش صحبتش به پیکان حرفاش به حزب الله که اگر جمهوری اسلامی بخواد این کارو بکنه، که من واقعا اعتقاد دارم حرف درستی داره میزنه، واقعا جمهوری اسلامی برنامه‌ریزی میکنه برای نابودی اسرائیل. چون شما یک موقع مثلا میگه که کسی آرزو میکنه برای کاری، کسی نه برنامه‌ریزی میکنه و برای اون برنامه‌ریزی پول خرج میکنه. برای اون برنامه‌ریزی خب سیاست خارجیش رو بر اساس اون میچینه، خیلی از مسائلشه و این برای این برنامه‌ریزی یکی از دلایلشه که جمهوری اسلامی بی حد و مرز داره به حزب الله کمک میکنه، از نظر سلاح، از نظر پول، از نظر حتی سیستم‌های مثلا مخابراتی. دلیلش اینه که امروز دیروز هم نبود آقای فرداد، موضوع مال الان نیست، حداقل از وقتی که علی خامنه‌ای حاکم شده و این تفکر آخرالزمانی و این نابودی اسرائیل برای اونها مهم شده و برنامه‌ریزی کردن براش، همزمان کمک حزب الله هم نوع کمک‌های به حزب الله هم تغییر کرده. برای همین ما می‌بینیم از اواخر دهه 90 به خصوص حزب الله تا رسیده به امروز همیشه در حال یک آماده سازی بوده. آماده سازی که حزب الله و جمهوری اسلامی داشتن، اون چیزیه که داره این وزیر اسرائیلی میگه، اون هم برنامه‌ریزی برای نابودی اسرائیل. آقای ندیم، این حرفایی که آقای اسموتریچ وزیر دارایی اسرائیل داره میزنه، آیا نشان دادن این هست در واقع به شرکای اسرائیل و حتی به سیاستمداران در داخل اسرائیل که چقدر جمهوری اسلامی تهدیدی جدی هست، یا واقعا از نقطه نظر نظامی جمهوری اسلامی فراتر از دردسرسازی برای اسرائیل در یک تصویر بزرگتر میتونه بقای این کشور رو هم تهدید کنه؟
خب ایران همیشه یکی از اهداف اصلیش نابود کردن اسرائیل بوده. ما بارها در همین برنامه و برنامه‌های مختلف شبکه شما این مورد رو بحث کردیم. در این زمینه من فکر نمی‌کنم تردیدی باشه. اگر هستن از تحلیلگران خارجی، از مقامات دولت‌های خارجی که در این مورد ممکنه تردیدی داشته باشن، من فکر می‌کنم این تردید دقیقی نیست، تحلیل دقیقی نیست که ایران هدفی به توانایی آقای ندیمی. ببینید مسئله توانایی، خب طبیعتا ایران از توانایی متعارف قابل توجهی برخوردار هست و اینو همه کشورهای منطقه ایالات متحده به خوبی میدونن، خود اسرائیل هم اینو به خوبی میدونه و البته اسرائیل مطمئن هستش که از توان پاسخگویی به ایران و حتی ایران پیشگیری و حمله پیشگیرانه به ایران در صورتی که مطمئن بشه که ایران قصد حمله فوری در علیه اسرائیل رو داره، ولی کسی بر کسی پوشیده نیستش که ایران از توانایی قابل توجهی هم از امکانات متعارف خودش و هم در ترکیب با امکانات گروه‌های مورد حمایتش و متحدینش از جمله به ویژه حزب الله لبنان برخوردار هستش. صحبت آقای اسموتریچ چیز جدیدی نیست. آقای نفتالی بنت هم در سپتامبر 2021 در سخنرانی خودش در سازمان ملل متحد هم دقیقاً همین نکات رو گفته بود که ایران با کمک گروه‌های پراکسی خودش در اطراف اسرائیل یک خط آتش به وجود آورده و هدفش این هستش که با رسیدن به سلاح هسته‌ای یک چتر اتمی، چتر هسته‌ای بر فراز محور مقاومت به وجود بیاره و با خیال راحت بتونه با امکانات متعارف خودش که همون موشک‌های بالستیک و هزاران راکت کوتاه‌برتر و همینطور حالا که این درون‌های انفجاری هستن اسرائیل رو به سطوح بیاره و اونو به قدر متزلزل بکنه که فروپاشیش ممکن بشه. این از نظر نظامی برای ایران قابل رسیدن هست. خب البته روی بحث هسته‌ایش خیلی صحبت نمی‌کنم به خاطر خب جوانب حقوقی و همینطور مسائل مربوط به برجام که وجود داشته، ولی یکی از مقامات پیشین سازمان انرژی اتمی که همکنون نماینده مجلس هست در مصاحبه دقیقاً گفته بود که یکی از اهداف اصلی برنامه هسته ایران هم پوشش دادن به محور مقاومت و حمایت از محور مقاومت بوده و به نظر من همین کاملا هدف منطقی هست، به خاطر اینکه درست اسرائیل از نظر توانایی چه تهاجمی و چه تدافعی هسته‌ای بسیار بالاتر از ایران هست. اگر ایران حتی به سلاح هسته‌ای برسه، ولی به نظر من حتی داشتن 1 یا 2 یا 3 بمب هسته‌ای برای ایران کافی هستش که از این نظر در مقابل اسرائیل بازدارندگی به وجود بیاره و اسرائیل به خاطر کوچکتر بودنش از نظر ابعاد جغرافیایی خودش، من فکر می‌کنم نسبت به استفاده از توان هسته‌ای خودش علیه ایران در صورتی که ایران به بمب هسته‌ای برسه بسیار تردید به خرج خواهد داد و این همون چیزی که ایران می‌خواد. یعنی اسرائیل از سلاح هسته‌ایش نتونه استفاده بکنه و این فرصت پیش بیاد که ایران با کمک گروه‌های منطقه‌ای بتونه ضربه کاری متعارف رو به اسرائیل بزنه. این چیزی که ایران برنامه‌اش هست و به نظر من آقای اسموتریچ و همینطور آقای نفتالی بنت و مقامات پیشین اسرائیل به خوبی و به درستی بهش اشاره کرد. آقای فرمند، اگه واقعا نگرانی در مورد ایران تا این اندازه جدی هست و اونطور که آقای ندیمی هم گفتن بالاخره توان جمهوری اسلامی هم میتونه دردسری درست بکنه برای اسرائیل، به نظرتون چقدر ممکنه روی تصمیم دولت آقای نتانیاهو برای حمله احتمالی گسترده به حزب الله تأثیر بذاره اگر نگران یک واکنش بسیار عمده باشن از سمت جمهوری اسلامی؟ ببینید، اسرائیل برای جمهوری اسلامی آرزوه، نه وقتی که بخوایم اسلامی یک برای خودش یک برنامه چیده به شکل در واقع ابتدایی که بگه ما در یک مثلا 20 ساله‌ای با این قدم‌هایی که برمی‌داریم می‌خوایم بریم که اسرائیل رو نابود بکنیم، در حالی که ما به تاریخی که اسلامی در سطح حمله به اسرائیل در دفاع بوده در مقابل اسرائیل. یعنی همیشه چه در زمانی که از تقریبا پس از زمانی که جنگ داخلی در لبنان شروع شد، ایران شروع کرد اونجا به کمک به جنبش عمل و حزب الله و دیگر گروه‌های هم خط خودش در لبنان برای اینکه اسرائیلی‌ها را از لبنان خارج بکنه.
یا در طول این مدت، در طول این 45 سال شما هر کدوم از تنش‌های میان ایران و اسرائیل رو اگر ببینید، همشون در وضعیتی بوده که ایران در موقعیت تدافعی بوده. در آغاز انقلاب وقتی که یاسر عرفات اومد به ایران به عنوان اولین مقام خارجی که از ایران دیدن کرد، گمان میکرد که یه تهران موقعیت مثل بیروت رو پیدا کنه برای مشابه دست از ایران بخوان که بهش رو رهبری کنن، ولی خیلی زود متوجه نیست و چون امکانی اساساً به فلسطینیان داده نشد، نخواستند که چنین بکنند. امکان این که ایران رو مستقیم وارد این ماجراجویی‌های ضد اسرائیل نکنند که آقای خمینی بود تازه که بسیار آدم آرمانگراتری بود تا آقای خامنه‌ای. در زمان آقای خمینی وقتی که رفتن که در لبنان از سپاه رفتن که اونجا مستقیم با اسرائیل درگیر بشن، بلافاصله با نهیب آقای خمینی اینا رو برشون گردوندن. حتی در زمان آقای خمینی ایران با اسرائیل معامله پنهان تسلیحاتی کرد و زمانی که این معامله پنهان تسلیحاتی از پرده بیرون افتاد، آقای خمینی غضب کرد به اونهایی که از پرده بیرون انداختن این معامله رو. در زمان دوران آقای خامنه‌ای هم نگاه بکنه همینطوریه، یعنی در این تاریخ تنش‌های میان ایران و اسرائیل همیشه ایران کوشیده که در مقابل دشمن خودش که اسرائیل هست در وضعیتی باشه که اگر زمانی از اسرائیل بهش حمله شد توان پاسخگویی داشته باشه، نه اینکه خودش بخواد آغازگر حمله به اسرائیل باشه. و در نتیجه آنچه که امروز هم با صحبت‌های آقای اسموتریچ رو هم که ما شنیدیم، این هم باز اولا هیچ حرف تازه‌ای توش نیست. اینی که ایران برنامه‌ای برای نابودی اسرائیل داشته باشه، حتی اگر به دید فنی نظامی هم بهش نگاه بکنیم، هر کشوری وقتی که برای خودش دشمنی برای خودش می‌بینه، کارشناسان نظامی اون کشور میشینن برنامه دفاعی یا برنامه تهاجمی فرقی نمی‌کنه، یک برنامه مدون تهاجمی دفاعی تهیه می‌کنن با تمام جزئیات نظامیش که اگر قطعا در ایران اگر که حساب کتاب داشته باشه سپاه نظامی ایران، سپاه پاسداران ارتش، هر جا همه جای دنیا اینجوریه. این که اگر پاکستان با ما درگیر شد چه کار کنیم، افغانستان درگیر شد، ترکیه شد، عراق شد، اینا همشون برنامه‌ریزی مدون نظامی داره. بنابراین اگر که در ایران برنامه‌ریزی مدون نظامی وجود داشته باشه برای اینکه با اسرائیل چه بکنیم، این چیز تازه و عجیبی نیستش، هر کشوری چنین برنامه‌هایی داره. اینکه آقای اسموتریچ اومده امروز صحبت گفته نمایندگی زیادی از مردم اسرائیل و حتی دولت مردان اسرائیلی نمیکنه، یک گروه اقلیتی رو در اونجا در اسرائیل داره رهبری میکنه. اینها مجموعی هستن که آقای نتانیاهو به خاطر اینکه به اصطلاح آدم حسابیای سیاسی اسرائیل نیومدن باش در ائتلاف قرار بگیرن، ناچار شده بره دنبال اینا که به نوعی سعید جلیلیای اسرائیل هستند. با این فرق که مانند سعید جلیلی خیلی پشتیبانی آنچنانی هم ندارن، اقلیت کوچکی در اسرائیل رو اینها نمایندگی میکنن و اینها به ناچار آقای نتانیاهو برای که دولتش کابینش تشکیل بشه ناچار شده به اینها یک باجی بده بیارشون دو دولت. بنابراین در این حدی جدی گرفته نمیشن که بخوان مثلا در سیاست‌های کلی اسرائیل اثر بگذارن. و امروز هم اگه نگاه بکنید حرفای آقای اسموتریچ، اون چیزی که اتفاقا در رسانه‌ها جلب توجه کرده مسئله این نیست که از خطر ایران حرف زده. در رسانه‌های جهان اون چه بازتاب پیدا کرده صحبتش در اینه که ما باید به شهرک‌سازی در هر کشوری اگر فلسطین رو به رسمیت بشناسه، ما یک شهرک تازه در کرانه باختری خواهیم ساخت. اینکه باید به اشغال کرانه باختری ادامه داد، اینکه باید غزه رو نابود کنیم، نابودی کامل بکنیم، حرفای تنده این شکلی زده. وگرنه و این قسمتی که در مورد ایران گفته خب حرف تازه‌ای هم نیست و خیلی هم جلب توجه رسانه‌های رو در سطح بین‌المللی نکرده. آقای رجبی، خود گروه‌های نیابتی وابسته به ایران هم تا اینجا نشون دادن که قصد انجام کارهای انتحاری به شکلی که موجودیتشون رو به خطر بندازه ندارن. از حزب الله بگیرید تا حتی شاید اونایی که بی‌محاباتر عمل میکنن مثل حوثی‌ها. چقدر فکر میکنید که اصل داستان جمهوری اسلامی ممکنه دست به چنین ریسکی بزنه، با توجه به اینکه واقعا اگر بخواد یک حمله گسترده خطرناک علیه اسرائیل انجام بده میدونه که آمریکایی‌ها اسرائیل رو رها نخواهند کرد؟ آقای فرد اجازه بدید یک دقیقه من یک عرضی رو بکنم نسبت صحبت‌های جناب فرهمند. ما واقعا باید امانتدار باشیم تو واقعیت‌ها، یعنی مثلا یک واقعیتی که روبروی ماست، حالا به خاطر علاقه‌های شخصی نباید اون رو مثلا بارانه نشان بدیم. واقعیت اینه که امروز مثلا اگر اسرائیل با جمهوری اسلامی درگیره، خب درگیری مرزی که وجود نداره،
مسئله موضوعی که مثلا موضوع وطنی باشه پیش نمیاد، یک موضوع ایدئولوژیکه برای جمهوری اسلامی که بعد به یک درگیری تبدیل شده. مسئله دیگه اینه وقتی شما علی خامنه‌ای رو بشناسید، زندگی اون رو یک مقداری کنکاش بکنید، عموما حرفایی که براش میزنه آرمان‌هایی رو که مثلا تو ذهنش میپرورانه براش سازمان سازی میکنه. دیدیم ادارجات مختلفی درست شده از افکار علی خامنه‌ای. وقتی علی خامنه‌ای میگه مثلا اسرائیل 25 سال آیندهش رو نمیبینه، این نیست علی خامنه‌ای داره شعار میده. علی خامنه‌ای میره اون پشت برنامه‌ریزی میکنه، سیستم میچینه. این دیگه خیلی فرق میکنه با اینی که مثلا این درگیری رو در یک چارچوب درگیری مثلا با پاکستان ببینیم. این شرایطی که جمهوری اسلامی به دو دلیل این برنامه‌ریزی رو انجام میده. یک دلیل ایدئولوژیک، موضوع ایدئولوژیک خیلی پررنگه، موضوع فلسطینی‌ها رو اشاره کردن. اصلا جمهوری اسلامی موضوعش با اسرائیل و یهودی‌ها موضوع فلسطینی‌ها نیست که حالا بخواد مثلا چون فلسطینی‌ها رو اونجا راه نداد، چون البته خیلی از این فلسطینی‌ها اون پیامی رو که جمهوری اسلامی میده همون رو اعتقاد ندارن. جمهوری اسلامی میگه اسرائیل باید نابود بشه، اونا میگن دو دولته. از اون ور جمهوری اسلامی اون تفکر آخرالزمانی دولت در اسرائیل رو، یهودیت رو مانع تشکیل دولت مثلا آخرالزمان امام 12 میدونه. نکته دومش هم تعریفشون از نوع قدرته که مثلا برای اینکه قدرت اول بشن خب اسرائیل باید نابود بشه. اما در مورد صحبت نیروهای منطقه، ببینید تا قبل از 7 اکتبر و شاید روزهای 7 اکتبر یک قدرتی شاید نیروها داشتن و فکر میکردن در یک درگیری فراگیر خیلی دست برتر رو خواهند داشت و بتونن مثلا همه جانبه وارد بشن. تو روزهای اول قبل از 7 اکتبر همین احتمال بود. من اطلاع داشتم در یکی دو روز اولش اون چیزی که داره میگه یک احتمالی بود. بررسی داشت میکردن گروه‌های شبه نظامی که آیا ما از مثلا از یک تیپ آزادی جولان از اونجا وارد بشه، حزب الله از اینجا وارد بشه. اما اون شناخت قدرت آمریکا و اون اینی که کشورهای جهانی و به خصوص کشورهای عربی پشت این موضوع وای نسادن عقب کشون. نکته دوم اینه که در یک درگیری فراگیر جمهوری اسلامی در اون شب بعد صادق با همه مسئله رسانه‌ای که براش خوب بود، از نظر قدرت نظامی یک مقدار تنزل داشت در نیروهای شبه نظامی و از اون ور شبه نظامی ها مثلا حوثی ها رو شما نمیتونید با عراقی ها خیلی یکسان بگیرید. اون هر کدوم درگیری های مختلف خودشون رو دارن. جبهه سوریه رو جمهوری اسلامی نمیتونه باز بکنه به دلیل اینکه بشار اسد وجود داره. اما اینی که بله جمهوری اسلامی برنامه‌ریزی این رو قطعاً داره، روش کار کرده، پول خرج کرده که در یک درگیری فراگیر از گروه‌های مختلفی استفاده بکنه. پیکان اون حزب الله باشه، میدانی اون مثلا حوثی‌ها باشه و نیروی زمینی رو عراقی‌ها بخوان انجام بدن. اما اینکه این آیا واقعا به عمل میتونه بپیونده، اون بستگی به حمایتی داره که آمریکا و کشورهای اروپایی میکنه. فکر میکنم پیامی که آمریکا توی عراق فرستاد به گروه‌های شبه نظامی، خب حملاتی رو که انجام داد و حتی دولت رو تحت فشار گذاشت، این باز حضور این نیروها رو توی یک درگیری فراگیر به اون شکلی که جمهوری اسلامی میخواد احتمالاً نذاره که به اونجا برسه. آقای ندیمی، نمیخوام خیلی بپرم جلوتر از آن چیزی که الان روی زمین داره اتفاق میفته، اما چون مهمانان برنامه به شرایط مختلف اشاره کردن، فرض بکنیم اگر یک رویارویی تمام عیار بین ایران و اسرائیل صورت بگیره که بعد از حمله‌ای که به صورت پهپادی و موشکی جمهوری اسلامی کرد، حالا بعضیا فکر میکنن شاید ممکن‌تر از گذشته هست، حمایت آمریکا به نظرتون شبیه به حمایت امروز آمریکا از اوکراین خواهد بود یا چیزی شبیه به حمایت آمریکا از کویت؟
سوال خیلی خوبیه. من فکر نمی‌کنم که با به صورت قطع بشه اظهار نظر کرد در این مورد که پاسخ آمریکا، حمایت آمریکا از اسرائیل به چه صورتی خواهد بود. به نظر میرسه که اگر اسرائیل به طور جدی در لبنان درگیر بشه با حزب الله و ایران از این وضعیت استفاده بکنه و با حملات موشکی مداوم، نه فقط یک موجی مثل اون شب در 13 اپریل که 100 تا موشک انداختن، اگر به صورت دائم سعی بکنه که حملاتی به اسرائیل انجام بده تا توانایی جنگی اسرائیل رو به طور جدی کاهش بده یا از بین ببره، در اون صورت ما باید انتظار داشته باشیم که یک پاسخ نظامی خیلی جدی از طرف آمریکا علیه توانایی تهاجمی ایران انجام بگیره. حالا باید دید که ایران در اون صورت به چه صورتی میخواد جواب بده. اگر آمریکا اهدافی در داخل خاک ایران رو مورد حمله قرار بده، میشه انتظار داشت که سطح تنش سریع به حدی بالا بره که ایران ممکن برخی از پایگاه آمریکا در منطقه رو به صورت واکنشی پاسخ بده، حمله بکنه بهشون. البته انتظار ندارم که خیلی جدی به پایگاهی مثل العدید یا بحرین حمله بشه، به خاطر روابطی که ایران با کشورهایی مثل قطر داره یا امیدواره با بحرین داشته باشه، ولی پایگاه آمریکا در عراق، ناوهای آمریکایی در منطقه میتونن جزء اهداف ایران باشن. در اون صورت سیر تسلسلی این تنش میشه گفت که میتونه بالا بره. بنابراین شاید به وضعیت کویت و درگیری زمینی نرسه، ولی یک درگیری هوایی و موشکی مقابل توجه میشه انتظار داشت بین ایران و ایالات متحده و همینطور ایران و اسرائیل. البته اسرائیل چون درگیری با حزب الله درگیری بسیار جدی خواهد بود، سعی خواهد کرد اسرائیل که تمرکز خودش رو در جبهه شمالی حفظ بکنه، در اون صورتی که واقعا حساب میکنه روی حمایتی که از ایالات متحده در این صورت میتونه دریافت بکنه. در مورد صحبت جناب فرمانده من فقط عرض بکنم به نظر من ایران از ابتدا با توجه بر پایه ایدئولوژی تهاجمی که نسبت به اسرائیل داشته که بنیانگذار حکومت اسلامی از سال 57 نسبت به غده سرطانی بودن اسرائیل و لزوم نابودیش مرتب صحبت می‌کرده، از زمانی هم که آقای خامنه‌ای رهبر این حکومت شده مرتبا روی این مسئله صحبت می‌کرده. از سال 1384 این 2006 زمان جنگ اسرائیل و حزب الله که اون هم به خاطر حمله پیش دستانه حزب الله به داخل اسرائیل بوده، خیلی صحبت می‌کرده که ما یک جهاد بسیار جدی و بلند مدت هستش علیه اسرائیل و وقتی که تمام امکانات و حرکت‌های ایران و همینطور امکاناتی که به وجود میاره برای رسیدن به اسرائیل، برای مورد تهدید قرار دادن اسرائیل، چه از نظر توانایی منطقه‌ای، ارتباطات منطقه‌ای و همینطور تجهیزات و سلاح‌ها، کاملا به نظر من مشخصه که ایران داره دنبال این هستش که یک تهدید 360 درجه بسیار جدی علیه اسرائیل به وجود بیاره و این تهدید صرفاً یک اقدام برای اقدام بازدارنده یا دفاعی نیست. ایران بر اساس ایدئولوژی که داره و بر اساس هدفی که نابودی اسرائیل رو برای خودش گذاشته دنبال نابود کردن اسرائیل هستش و من فکر نمی‌کنم که 7 اکتبر هم همونطور که دوستان گفتن یک اقدام خیلی رندوم بوده. حماس جزوی از این بازی شطرنج برد باخت ایران علیه اسرائیل هست و طبیعتا به نظر من این بحث دفاعی بودن ایران صرفا جنبه تبلیغاتی داره. ممنونم از هر سه شما آقای جابر رجبی، مرداد فرهمند و فرزین ندیمی. دیوان عالی آمریکا در تصمیم مهم و تاریخی حکم داده که دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا در پرونده شورش 6 ژانویه 2020 به خاطر اقدامات رسمی که به عنوان رئیس جمهوری انجام داده از پیگرد قضایی مسئوله. با این حال در این حکم که با رأی مثبت 6 قاضی محافظه‌کار در برابر رأی منفی 3 قاضی لیبرال صادر شده، تصریح شده که رؤسای جمهوری سابق برای اعمال غیر رسمی که خارج از حوزه اختیارات ریاست جمهوری انجام دادن از مسئولیت قضایی برخوردار نیستند. دیوان عالی ساعتی پیش در حالی این حکم رو صادر کرد که رقابت‌های انتخاباتی در آمریکا بعد از مناظره دونالد ترامپ و جو بایدن وارد مرحله تازه شده، با اینکه بسیاری در حزب دموکرات آشکارا درباره توانایی آقای بایدن به
به ادامه کارزار ابراز تردید کردن، نیویورک تایمز در گزارشی میگه کارزار جو بایدن امروز در تماس با حامیان مالی آقای بایدن تلاش میکنه اونها رو متقاعد کنه که بایدن همچنان میتونه در رقابت با دونالد ترامپ پیروز بشه. همکارم اردوان روزبه از روبروی دیوان عالی آمریکا در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. حکم بسیار تاریخی و مهم هست اردوان، درست در وسط این کارزارهای انتخاباتی آقای ترامپ و بعد از اون مناظره جنجالی که خیلی ها گفتن پیروز اون آقای ترامپ بود، حالا یک پیروزی دیگر در دیوان عالی هم به دست آورده. به نظر میرسه فرداد با چنین حکمی که امروز ساعتی پیش در اینجا، یعنی در دیوان عالی دادگستری ایالات متحده آمریکا صادر شده، با گام دیگری دونالد ترامپ به ریاست جمهوری داره نزدیکتر میشه. حکمی که امروز صبح صادر شده اگرچه حکم بدی و خیلی متفاوتی است، اما پیش از این هم در مورد آقای ترامپ همین دیوان در ارتباط با نقض حکم دادگاه کلرادو هم حکم رو صادر کرده بود. در دادگاه کلرادو این دادگاه به خاطر 6 ژانویه ترامپ رو محروم از شرکت در انتخابات کرده بود که این حکم توسط این دیوان نقض شد. اما امروز صبح با نظر 6 قاضی به نوعی میشه گفت کانسرواتیو، موافق 6 قاضی و 3 قاضی مخالف این پرونده، عملاً با توجه به نظر در واقع مسئله قانون اساسی ایالات متحده آمریکا بر این برآورد رسیدند قضات این دیوان که به نوعی رؤسای جمهور چه بعد از بودن در یعنی خروج از کاخ سفید و چه قبل از اون دارای مسئولیت هستن و شامل دونالد ترامپ خواهد شد. اونها به طور عمومی در مورد 4 نکته اظهار نظر کردن. ارتباطش با در واقع مجموعه دادگستری که این رو کاملا جزئی از اختیارات و قانونی دونستن و مسئول دونستن از هر اقدامی که کرده. دستورش در ارتباط با فشار بر روی مایک پنس برای اعمال نظر در مورد آرای الکترال که در اون مورد گفتن ماهیتاً مسئولیت داره رئیس جمهور، اما بررسی اونو به دست قضات رده‌های پایین‌تر یعنی فدرال، ایالتی و منطقه‌ای سپردن و همچنین تشویق به شورش و خشونت رو در کنگره اظهار نظر نکردن، اما اون رو هم به قضات پایین‌تر واگذار کردن و در نهایت فشار به ایالت‌ها برای تغییر در آرای الکترال که اون هم باز هم بدون اظهار نظر واگذار شده. در واقع به طور کلی دیوان عالی امروز با ذکر اینکه یک رئیس جمهور مسئولیت داره، این فرصت رو بیش از هر چیزی برای ترامپ ایجاد کرده که پروندهش در ارتباط با این مسئله که پرونده کیفری محسوب می‌شده عملاً تا بعد از انتخابات عقب بیفته و این شانس بزرگی برای ترامپ. ساعتی بعد از این اتفاق دموکرات‌ها اعلام کردن که مسئله انتخابات حالا حساس‌تر هستش و اونها جدی‌تر باید به مسئله انتخابات توجه نشون بدن و مردم باید بدونن که چقدر مهمه که باید آرای خودشون چجوری بدن. اما بعد نیست بدونیم که بعضی از کسانی که در کمیته تحقیق روز 6 ژانویه از مجلس نمایندگان هم حاضر بودن، از جمله بعضی از نمایندگان جمهوری خواه هم نسبت به قضیه اعتراض داشتن و کینزینگر کسی که عضو این کمیته بوده در توییتی بعد از اینکه حکم صادر شده اعلام کرده این مثل این مونه که شما حالا از اصطلاح گاردریل استفاده کرده، گفته شما گاردریل دموکراسی رو برداشتید با این کارتون و این کار رو یک کار ناخوشایند اعلام کرده و گفته که در واقع دموکراسی با این حرکت تحت تاثیر قرار گرفته و این اصل اساسی در آمریکا مورد هدف قرار گرفته. ولی به هر حال آنچه که مسلمه با شرایط موجود دونالد ترامپ بدون هیچ مانعی میتونه بره جلوتر، حتی با توجه به اینکه در پرونده‌ای مثل پرونده استورمی دنیلز هم با 34 مورد خطاب قرار گرفته و گناهکار شناخته شده. در عمل این حکم به نظر میرسه که نمیتونه جلوی رفتن اون رو بتونه جلوی رفتنش رو برای انتخاب ریاست جمهوری بگیره. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از روبروی دیوان عالی ایالات متحده آمریکا در پایتخت کشور واشنگتن دی سی. مرتضی انواری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن و مریم معمار صادقی فعال سیاسی از مریلند و همینطور امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت به ما پیوستن. با آقای معماریان شروع می‌کنم. حکمی تاریخی است آقای معماریان، فقط هم متوجه آقای ترامپ نیست. آقای ترامپ در بهترین حالت 4 سال دیگه در کاخ سفید خواهد ماند، اما این حکم میتونه تأثیراتی بسیار طولانی برای رؤسای جمهوری بعدی هم داشته باشه.
کاملا همینطور هست و به نظر من آرای اون 3 نفر قاضی لیبرال در دادگاه عالی ایالات متحده نشون دهنده به هر حال ابعاد کار هست که اعتراضی کردن، چون این حکم مسئولیت فوق‌العاده‌ای رو برای رئیس جمهور در آمریکا ایجاد میکنه و در واقع بسیاری از تصمیماتی رو که یک رئیس جمهور میتونه رو بگیره رو در حال تا الان فکر می‌کردن که ممکن است که بتونه براش تبعات حقوقی داشته باشه رو عملاً به عنوان یک حکم قانونی جلوه میده و بسیاری از کسانی که مخالف این حکم هستن نگاهشون این هستش که اساساً نه این حکم برای فقط آقای ترامپ و پرونده‌هایی که باش مواجه هست در دادگاه به حال مشکل زا هست، بلکه در آینده دموکراسی ایالات متحده رو در واقع به چالش میکشه و رابطه‌شو با مردم، این رابطه رئیس جمهور مردم رو تحت تاثیر خودش قرار میده. خب قطعا جمهوری خوان طرفدار آقای ترامپ اینو یک پیروزی قلمداد کردن و گفتن که به هر حال این پایانی هست برای استفاده دموکرات‌ها از سیستم قضایی آمریکا. به موجب این حکم در واقع قطعا حالا آقای ادم اشاره کرده پرونده اسلامی دنیال در نیویورک، اون حکم اون دادگاه در واقع ایالتی هست، قطعا تحت تاثیر قرار نخواهد گرفت، ولی پرونده آقای ترامپ در خصوص 6 ژانویه به حمله به کنگره قطعا تحت تاثیر قرار خواهد گرفت و اصلا امکان پذیر نیست که قبل از انتخابات چنین دادگاهی بتونه جلو بره و در واقع تاثیر خواهد گذاشت رو پرونده مرتبط با نگهداری اسناد محرمانه. ولی در مجموع میشه گفتش که این حکم که 6 نفر عضو محافظه‌کار یک رأی دادن و 3 نفر لیبرال یک رأی دادن، نشون دهنده اون شکاف ایدئولوژیک و به هر حال سیاسی هستش که در دادگاه عالی آمریکا ما داریم و قطعا یکی از عواملی خواهد بود که من فکر می‌کنم که به قطبی‌تر شدن فضای انتخابات در ماه نوامبر کمک خواهد کرد و یکی از محورهای خواهد بود که قطعا دموکرات‌ها رو به هیجان خواهد آورد برای اینکه در انتخابات شرکت بکنن. خانم معمار صادقی، میدونم که خیلی ها به خصوص در این فصل انتخابات در آمریکا به این رأی خیلی جناحی نگاه میکنن. مخالفان آقای ترامپ میگن که ضربه است برای دموکراسی، طرفداران آقای ترامپ اون رو یک پیروزی برای رئیس جمهوری پیشین آمریکا میدونن. اما داشتن مسئولیت کلا برای رئیس جمهوری آمریکا بسیار مهم هست تا بتونه کارهای روزانش رو انجام بده. اینطور نیست؟ یعنی آنچه که دیوان عالی گفته چقدر مایه غافلگیری است برای کسانی که قانون اساسی آمریکا رو دنبال میکنن. دقیقاً قانون اساسی آمریکا که در اصل یک انقلاب بود در دنیا از لحاظ ساختن یک دموکراسی، بر مبنای این اصول هست که 3 قوا مجریه، کنگره، قضایی، این 3 تا باید به یه اندازه قدرت داشته باشن، قدرتشون در بالانس باشه به طور دائم و بتونن همدیگر رو در تعادل نگه دارن و به طور دائم همدیگر رو زیر سوال ببرن. برای اینکه این وضع بتونه همیشه وجود داشته باشه، هر کدوم از این قوا باید قدرتشون دست خودشون باشه در اصل و در این حال که مستقل هستن از همدیگه، قوای دیگه بتونن ببرنشون زیر سوال. در این تصمیم ولی خب الان در این شرایط کنگره میتونه رئیس جمهوری رو استیضاح بکنه، ولی دادگاه‌ها در سطوح فدرال در مواردی که اقدامات رئیس جمهور اونطور که دیوان عالی میگه مربوط به کارش به عنوان رئیس جمهور باشه، عملاً دستشون بسته خواهد شد دیگه. دقیقاً اینطور هست، ولی خب دلیل اینم پایه تو قانون اساسی داره، یعنی کنگره هست، کنگره صدای مردم هست. مردم اگر فکر میکنن که رئیس جمهور کارش غیر در خلاف یا تضاد با قانون اساسی داره، اون مردم هستن که این تصمیم رو باید بگیرن که در شرایط آقای ترامپ خود کنگره ایمپیچ کرد، استیضاح کرد، ولی سنا قبول نکرد. در گذشته رو دارم میگم. و در از این تصمیم قوه دادگاه عالی آمریکا تایید هست که در آینده هم کنگره هستش که میتونه تصمیم‌ها و کارهای رئیس جمهور وقتی ربط داره به کار شخصی خودش ببره زیر سوال، ولی وقتی که صحبت از کار رسمی
رئیس جمهور هست. کاری که به عنوان رئیس جمهور داره انجام میده در اون لحاظ اون استقلال خودش رو داره و قوه قضاییه نمیتونه روی تصمیم رئیس جمهور تصمیم بگیره. آقای انباری چقدر فکر میکنید روی نتیجه انتخابات میتونه تاثیر بذاره؟ در یک مورد که دست کم میدونیم بعضی از پرونده های قضایی رو دست کم برای آقای ترامپ دیگه محلی از اعراب نخواهند داشت، اونایی که پرونده فدرال هستن، ولی همونطور که آقای معماریان اشاره کرد نقشی در پرونده‌های ایالتی نداره. ولی روی رای دهنده ها به نظرتون چه تأثیری میتونه بذاره؟ با درود به شما، من فکر نمی کنم تغییر بزرگی کرد. انتظار طرفداران ترامپ با توجه به استفاده ابزاری از دادگستری توسط لیبرال ها و جناح چپ این مسئله رو 96 کیس تا حالا بر علیه ترامپ از اولی که رئیس جمهور شد تا حالا که درست کردن و همش هم گفتن این بحرانیه، فکر میکردن که با این میره کنار. من یادمه در مورد مدارک به حساب سری میگفتن این دیگه تمام شد دیگه، ترامپ رفت. پدیده ای که اتفاق افتاده پدیده برگشت مردم آمریکا از جهان شمولی و اقتصاد جهانی است که باعث ضرر کردن کارگرا شد و اونا رفتن به طرف ملیگراها که happen to be ریپابلیکن جمهوری خواه و پولدارایی که طرفدار دنیای به اصطلاح آزاد بودن برای حرکت سرمایه و کار رفتن به طرف دموکرات‌ها که قبلا طرف ریپابلیکن بودن. این زلزله سیاسی در تمام ابعاد سیاسی آمریکا و مردم تاثیر گذاشته و اهمیت این همه سو رئیس جمهور اهمیتش از دست داده و مردم باور ندارن و نتیجه هم نشون داده و میبینن. و اگر ما قبول نکنیم که این که داد دموکراسی میزنن و از دموکراسی استفاده میکنن، از ابزار حقوقی استفاده میکنن یه نفر کنار بزنن بدون خواست مردم و مردم یه چیز دیگری میخوان، باید بفهمن که دموکراسی خواست مردمه و آمریکا با یه بار دیگه نشون داد که سیستمش بالاخره اینو درست میکنه. نمیشه این چپا به امیدی که هر کسی رو بخوان بیرون کنن که تو این حرفو نزن، تو این نگو، تو بد اخلاق بودی، ولی نگاه نکنن به کارنامه یک نفر برای منافع ملی چیکار کرده و چیکار میکنه. من فکر میکنم این expected و اقلا از طرف طرفداران ترامپ و مخالفین هم با این چیزا قانع نمیشن، ناراحتی‌های شخصی دارن و فکر میکنن مثلا اگر آمریکا به خودش توجه کنه توجهش از بقیه دنیا کم میشه و این جهان شمولی که طرفداران مذهبیون و چپی‌ها طرفدارش هستن به هم میخوره. آقای معماریان، از انصاف نگذریم ولی خب تعداد پرونده‌های قضایی که علیه آقای ترامپ در این مدت مطرح شده سر به فلک کشیده واقعا و طبیعی است که بسیاری از طرفداران او حداقل در این مورد تردید میکنن که آیا دستگاه مجریه زیر رهبری یک حزب مخالف داره از ابزار قضایی استفاده میکنه برای ضربه زدن به مخالف سیاسیش یا نه؟ ببینید آقای ترامپ زمانی که حتی در سیاست هم نبود، به خاطر بیزنسی که داشت، تجارتی که داشت، نحوه اداره بیزنس خودش بارها به دادگاه رفته و به هر حال به توجه منابع مالی که داره، به هر حال شرک داره، به هر حال تونسته بود خودش رو جلو ببره. ولی این برای دادگاه برای آقای ترامپ یه مسئله جدید نیست. آقای ترامپ از سال 2016 شاید مثلا توی عرصه سیاسی الان فعال شدن و ما کار ایشون رو دنبال می‌کنیم در حوزه سیاسی. برای این بعد دید که تک تک این کیس‌ها رو به موردی بررسی کرد و دید که آیا اینها سیاسی بودن یا سیاسی نبودن. ولی توجه بکنیم که وقتی که نگاه می‌کنیم به نظر مخالف کسانی که اون سطح دو قاضی لیبرال وقتی در مورد دامنه این مسئولیت نگاه می‌کنن، ببینید در ایالات متحده یک مسئله عمده وجود داره، اینکه همه افراد در برابر قانون با هم یکسان هستند. این یک مسئله مهمی هست در کل سیاست دموکراسی آمریکا. الان بر اساس اون چیزی که خانم سونیا سوتومایور نوشته، مثلا اگر رئیس جمهور دستور حمله بده به کماندوهای خودشون،
نیوی سیل خودشون که مثلا برای یک رقیب سیاسی رو بکشن مسئول خواهد بود. اگر برای اینکه بخواد که افراد رو ببخشه، از زندان آزاد بکنه، پول بگیره یا اونها رو مثلا رشوه بگیره، مسئول خواهد بود. یعنی یک دامنه جدیدی از اختیارات رو برای رئیس جمهور آمریکا باز میکنه که اساسا قبلا سابقه نداشته. بحث این نیستش که مثلا به هر حال این به نظر من درست هستش که واقعا جلوگیری بکنن از اینکه وزارت دادگستری آمریکا از اختیارات خودش سوء استفاده کنه برای نفع یک حزب، حالا چه جمهوری خواه چه دموکرات. این به نظر من کاملا درست است، ولی خب این اتفاقی الان افتاده به نظر من ابعادش فراتر هست. یک سوالی شما پرسیدین در خصوص تاثیراتش در انتخابات که آقای انواری گفتن که این مسئله تاثیرات زیادی نخواهد داشت. ببینید دموکرات‌ها با مشکل انگیزه برای پای صندوق‌های رأی مواجه هستن، به خاطر اینکه آقای بایدن کاندیدای بسیار بدی هست به خاطر سنشون و مسائل دیگه، ولی این موضوع به اندازه کافی حساسیت برانگیز هست که دموکرات‌ها رو بترسونه و بسیاری از مردم رو نگران بکنه به توجه حرفی های ترامپ در خصوص دوره بعدی ریاست جمهوری خودشون زدن که پای صندوق‌های رأی بیان. یعنی در واقع اگه آقای بایدن روی برانکارد هم باشه و بهش سرم وصل باشه، نتونه اصلا راه بره، این باز برای اونها این انگیزه رو ایجاد خواهد کرد که بیان پای صندوق‌های رأی بخوام که این رأی داده شده صرف نظر از اینکه برخی از افراد باش موافقن یا مخالف هستن، خاصیت بسیج کنندگی و قطبی کردن بسیار حد انتخابات رو خواهد داشت. حالا معمار صادقی، این نگرانی که آقای معماریان مطرح کرد که خیلی همین روزها به خصوص در رسانه آمریکایی مطرح میشه رو چطوری باید بهش نگاه کرد که رئیس جمهوری مستقل میتونه فرض بکنید از نیروهای نظامی کشور بخواد رقیب سیاسیش رو بکشن و اون موقع هنوز هم دادگاه‌ها دستشون به جای بند نیست؟ خب فکر میکنم که راجع به هر چیزی نمیشه اینو گفت، یعنی این یه اکستریم هست و مطمئنا منظور تصمیم دادگاه این نیست. یعنی من فکر میکنم یه جور مسخره کردن اون تصمیم هست، یعنی در اکستریم گذاشتنشه. جان رابرتس که از قاضیای، یعنی میشه گفت وسط ترین قاضی هست، معمولا همه رو به هم نزدیک میکنه و تصمیمایی که میگیره خیلی وقتا با چپ ها هست، با قاضیایی که دموکرات ها گذاشتن هست. اون در نوشتهش راجع به این تصمیم گفت که ما باید چیزی را الان تصمیم بگیریم که برای همه رئیس جمهورها در آینده، برای آیندگان هم درست باشه، نه برای این لحظه‌ای به خصوصی که الان توش هستیم. میفهمم که الان وضعیت خیلی سختی داره آمریکا، دو قطبی شدید و بایدن شدیداً کاندید بدی هست، ولی به نظر من اصلا این تصمیمی نیستش که بخواد دموکرات ها رو یا چپ ها رو، چه برسه کسان میانه رو و ایندیپندنت ها به اصطلاح رو بسیج بکنه که برن رأی بدن. برای اینکه اولا که خب این تصمیم گرفته شده، همه آمریکایی‌ها هر چقدر هم انتقاد داشته باشن به این تصمیم یا یه تصمیم دیگه، به این نهاد قوه قضایی مستقل و به طور به خصوص دادگاه عالیه آمریکا احترام میذارن. یعنی همین این دادگاه با همین ترتیب 6 تا قاضی کانسرواتیو و 3 تا چپی تصمیم گرفت، همه 9 تا با همدیگه تصمیم گرفتن که قرص سقط جنین باید برای همه ایالات اوکی باشه. یعنی تصمیمای دیگه هم در این چند ماه گذشته گرفتن که همه با هم موافق بودن و میشه گفت به طرف چپ نزدیک بوده تصمیمشون. من فکر میکنم که در دراز مدت این چیزی نیستش که آمریکایی‌ها رو بخواد اونقدر نگران بکنه که رای دهندگانی که بایدن لازم داره رو بیاره به صندوق رای. الان حزب دموکرات در یک بحران خیلی عمیقی قرار گرفته، میباید خیلی زودتر از این تصمیم درست میگرفتن که کاندید بهتری رو بیارن. فقط یادم آقای فرستاد که من تو برنامه شما یه بار گفتم که حزب دموکرات الان موقعشه یه دیگه بیشتر صبر بکنن، شاید خیلی خطرناک بشه. بایدن رو نمیباید به عنوان کاندید انتخاب میکردن. مشکل اصلیشون اینه. ممنونم از هر سه شما. مرتضی انواری، تحلیلگر مسائل ایران و آمریکا از واشنگتن، مریم معمار صادقی، فعال سیاسی از مریلند و امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما.
و ممنونم از شما که ما رو در برنامه 24 امشب هم همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید و تیکای مختلف مصاحبه‌های برنامه رو هم در شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال دنبال بکنید. آدرس وبسایت ما رو هم که حتما میدونید ایرانینتل.com.